سلام، نام من اما مهدی می باشد. من 9 ساله می باشم. من در مکتب 12 همدانی می خونم. 3-4 سال می شود که مادر ما در ملک غریبی کار می کند. ما می خواهیم در تربیت مادر خودمون باشیم. مادر ما 3-4 سال می شود که در بر ما نمی باشد. ما را بیبیمون تربیه می کند. از وقتی که دادرم تولد شده بودک پدر ما را پرتافتک. ما می خواهیم که در تربیه مادرمون باشیم، اما مادرمون آمده نمی تواند برای آنکه مادرم در مهاجرت کار میکند. ما می خواهیم که آدمای سخاوتمند خانه من را بسازد و مادرمون بیاید با ما تربیه بدهد.